سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. این هفته تصمیم گرفتیم برای تنوع هم که شده برنامه رو به جای تقدیم حواله کنیم. پس این قسمت رو از نواحی قطورش حواله می‌کنیم به همه بازیگرا و ورزشکارای مالکشی که این همه ظلم رو دیدن و همچنان طرف ظالم ایستادن. جمعی از سینماگران در بیانیه‌ای با محکوم کردن اغتشاشات اخیر از چهره‌های هنری خواستند صف خودشون رو از جریانات ضد ملی جدا کنند. حالا کدوم جمع سینماگران اومده اینو گفته؟ پناهی، مهرجویی، بیضایی، کیمیایی، فرمانآرا، روستایی، سروش صحت، فرهادی، مانی حقیقی، حامد بهداد یا چه می‌دونم گلشیفته. ما سینماگر آدم حسابی که شهرت بین‌المللی داشته باشه کم نداریم. کدوم؟ کوروش زارعی بازیگر تئاتر، سینما از اهمیت اتحاد ملی گفته و از دشمنان این اتحاد. اجازه ندین که از احساسات پاک و شریف شما در واقع دشمنان این کشور سوء استفاده بکنن. شما؟ بابا حداقل یکی رو بیارید که بجز بابا و ننه و اقوام درجه یکش 4 نفر دیگه هم به عنوان هنرمند بشناسنش. هر کی تو دبستان واسه دهه فجر تئاتر دانش آموزی اجرا کرده که نمیشه سینماگر. سپاس از بر بچهای خوب نیروی انتظامی. یه جور گفتن بیانیه سینماگران در محکومیت اغتشاشات که من گفتم لابد براد پیت و جورج کلونی چفیه انداختن گردنشون اومدن وسط. مهران رجبی آخه دست به دامن این شدین؟ اینو که 100 تومن بهش بیشتر بری تو ماشینم میاد. واقعا میگم میاد تبلیغ میکنه براتون. دو شکل ماه بچه بشوم این به کنار حقمه باید بشوم مشکلی کاندید آدم خوب مولا طلب درجه 1 وظیفه تونستیم چون دوستمونه یه ارزادبی از این طریق به خدمت طرفداراش دوستاش کنیم. دیدین تو ماشینم میاد. حالا من کاری با اون کاندیدای احمقی که پول به این داده واسش تبلیغ کنه ندارم. اون تکلیفش مشخصه، اگه مغز داشت که اصلا تایید صلاحیت نمیشد واسه نمایندگی. من فقط دلم میخواد اون آدمی رو ببینم که ممکنه تحت تاثیر تبلیغ مهران رجبی بره به یه نفر رأی بده. جدی موزه‌گیری هنرمندا خیلی جالب شده. راجر واترز و دیوید لینچ و آنجلینا جولی طرف مردم ایران، مهران رجبی و رفقاش اون طرف. سپاس از بر بچهای خوب نیروی انتظامی که با سعی صد و دلاوری زائد الوصفی تونستن آتش رو خاموش کنن. پس بگو واسه چی تلویزیون هر جا تو فیلم و سریالاش نیاز به شخصیت آخوند یا مرد دو زنه یا یه دزد و کلاهبردار داره میاد سراغ این؟ چون این نیازی به تو نقش رفتن نداره، کاراکتر خودشه. چون این همه کشت و کشتار نشونه سعی هر جایی هست به جز صدره. بله، اگه منظور از سعی صدر برای بچه نیروی انتظامی اینه که پس منم به نوبه خودم از همینجا سعی صدرمو تا دسته تقدیم میکنم به آقای رجبی و سایر هنرمالان عزیز. ربات‌ها و صفحات جعلی دست از حمله بردارند. این فحوای کلام نوشته‌های حمید هیراد از چهره‌های موسیقی کشور است. در ربات یکی، ربات 2 تا، 3 تا، ربات 100,000 تا، 1 میلیون تا، 200 میلیون هشتگ کار ربات هاست؟ جنگ ستارگانه مگه؟ بعدش هم خدایی تویی که تو کنسرت جلو چش اون همه آدم اجرای زنده رو جعل میکنی حرف از ربات و صفحه جعلی نزن دیگه.
به هر حال هنر اختلاس فقط مختص سیاستمداران جوان انقلابی نیست که. الان دیگه خواننده‌های جوان و انقلابی هم با پلی بک خوندن اختلاس هنری میکنن. این وسط فقط جای سالارخان عقیلی خالیه که بقیه جاشو پر کردن. عملیاتی که محمد اصفهانی درباره‌اش اینطور هشدار داده: میترسم از خون جوانان، تجزیه ایران و نداشتن پاسخ به نسل‌های آینده. میدانم که اراده قوی برای تجزیه ایران وجود دارد. تجزیه؟ شما در کل تاریخ این سرزمین چه زمانی رو سراغ دارید که همه اقوام ایرانی در نخواستن یه چیزی اینقدر با هم متحد باشن و فارس و ترک و لور و کرد و بلوچ و عرب و گیلک همه یک صدا و متحد بگن توپ تانک فشفشه؟ چون با این فرمونی که اینا دارن پیش میرن و هرچی نخبه‌ست یا میکشن یا زندانی میکنن یا فراری میدن، به جای تجزیه ایران باید از تخلیه ایران بترسیم دیگه. جعفر دهقان، بازیگر سینما و تلویزیون، میگوید هنرمندان اصلا موافق آشوب و اختشاش نیستن. یک هنرمند با پول مردم و از طریق بیت المال روی کار آمده و چهره شده. اگر از اختشاشات و کارهای غیر دینی حمایت کند، خیانت کرده است. باور کنید خود سگ اصحاب کهف هم اگر الان ایران بود با شنیدن اعتراضات مردم از خواب بیدار شده بود دیگه. ولی خب متاسفانه بازیگرش عین خرس قطبی خودشو زده به خواب. همین روزها ما آدم‌های خیلی شریفی داشتیم رفتار تختیوار کردن. آقای رجبی، مهران رجبی، آقای اصفهانی، آقای کاسبی، آقای ارجمند، آقای نورایی، آقای هیراد، آقای دهقان. واقعا بیچاره تختی حق داشت خودشو بکشه. اون لابد میدیده این روزا رو که اسمش قراره تو تلویزیون کنار اسم مهران رجبی و جعفر دهقان بیاد دیگه. چه ننگی از این بالاتر. پسر غلامرضا تختی. تختی هیچ شباهتی به سلطنت بیرحم و پوسیده شما ندارد. چرا؟ البته یه شباهتی دارن اگه دقت کنیم. جفتشون تو فکر تشکن. منتها تختی به فکر تشک کشتی و مدال آوری بود، اینا هم تشک خواب و فرزند آوری. دیگه بودن که ساکت بودن، بیشرفی نکردن. ساکت بودن، حداقل چی نکردن. یه عده دیگه بازی خوردن. باز خوبه حداقل یه عده ساکت موندن و بیشرفی نکردن. چون اگه مثل بعضیا ساکت نمیموندن و جاکشی میکردن براشون خیلی گرون تموم میشد. به این میگن رابطه صمیمی بین ملت و حاکمیت. خدایش کجای دنیا دیدید یه همچین جمعیتی بیان یک دل و یک صدا از اعماق وجود مسئولینشون رو صدا بزنن؟ تو این شرایط که احتیاج داره کشور به اصلاح اقتصادی، سلبریتی‌ها چرا باید معاف باشن؟ خودتون با سلبریتی‌ها قرارداد می‌بندید، خودتون پول نجومی بهشون میدید، خودتون از مالیات معافشون می‌کنید، بعد خودتون هم شاکید از قضیه. به خدا به جای مالیات از سلبریتی‌ها اگه از حرف مفت میشد مالیات گرفت، واقعا کشور دیگه نیازی به فروش نفت نداشت که بعدش هم نتونه پولشو پس بگیره. در همه جای دنیا این سلبریتی‌ها چطوری هستن؟ آخه شما چیتون شبیه همه دنیاست که اینقدر واسهتون سوال بقیه کشورهای نرمال چه جوریان و چیکار میکنن؟ بعد اصلا بدونیدم مگه فرقی میکنه؟ میخواید به خریت خودتون ادامه بده دیگه. آیا اینها رو اینقدر رها و اینقدر آزاد میذارن؟ تو بحث سلبریتی‌ها شاید از بقیه کشورها آزادتر و رهاتر نباشیم، ولی بجاش تو آزادی و رهایی گاوا و گوسفندا ما حرف اول رو میزنیم. میبینید دیگه همینجوری دارن راحت آسوده توی تلویزیون میچرن واسه خودشونو نشخوار میکنن، ولی سلبریتی‌های اونور حتی نمیتونن یک کلمه حرف بزنن. I'm going to say one thing. Fuck Trump. It's no longer down with Trump. It's fuck Trump. بفرما. بزرگترین بازیگر سینما، نه صفدر علی چنباتمه که صدا و سیما به عنوان سینماگر مالکش معرفی کرده بود، رابرت دنیرو میاد وسط مراسم رسمی و پخش زنده تلویزیون به رئیس جمهور ابرقدرت جهان میگه کسی هم کاری به کارش نداره. حالا تو ایران اگه یکی بره دم کاخ ریاست جمهوری شعار بده توپ تانک فشفشه، نیم ساعت بعد از پاستور میبرنش به زهرا. شعار منطقی میداد ما کاریش نداریم. شعارش داشت بی رفت میشد رو جمهوری اسلامی و گودرز رو به شقایق بخواد رفت داده وای میسیم. شعار منطقی؟ دانشجو ایرانی شعار به جمهوری اسلامی میداده بی ربط بوده؟ پس به کجا شعار بده که مرتبط باشه؟ جمهوری دومینیکن؟ ابله‌ها ریختن تو دانشگاه شریف هرچی نخبه و سرمایه ملی بوده رو با شوکر و چوب و چماق زدن چون شعار منطقی ندادن. بعد واقعا پیش خودتون فکر می‌کنین دارین منطقی گو می‌خورین؟
سلبریتی یه معنی داره که تو ایران اشتباهی استفاده میشه. حق نداره چاق بشه، حق نداره هر جایی غذا بخوره، حق نداره هر لباسی بپوشه. هر کی حق نداره هر جایی بره، حق نداره هر چیزی بخوره، حق نداره هر چیزی بپوشه، سلبریتیه؟ خب با این حساب که 80 میلیون ایرانی همه سلبریتی محسوب میشن. تازه مردم ایران به جز نداشتن حق رفتن و خوردن و پوشیدن، حق گوش دادن و دیدن و چشیدن و خلاصه حق استفاده از هیچ کدوم از حواس ششگانه‌شون هم ندارن. مگه اینکه برن عضو گارد ضد شورش بشن. اینا هم حجابشون کامل. حالا قطعا اگه آدم عادی با این حجاب تردد کرد گشتشون خب لبخند بزنی. الان همینایی که این لباس تنگ و کوتاه پوشیدن، اگه همین لباس رو تن یه آدم معمولی ببینن با همین لباس میافتن به جونش، انقدر میزننش که خودجوش سکته کنه. انتخابات دور دوم بوش یادم میاد یکی از هنرپیشه های خانم یه تیشرت پوشید که من به یه سانو بوش رأی نمیدم. سانو بیچ فحش سانو بوش یعنی پسر بوش. فیلمای مستهجنش روز بعد در اومد. سانو بیچ که فحش نیست، یعنی پسر ساحل. اونی که توی بی سواد منظورته سانو بیچ است که به معنی حرومزاده است، ولی بستگی داره به کی گفته بشه. به یه آدم معمولی بگی فحش، اما گفتنش به بعضی بیشتر جنبه اطلاع رسانی داره. به یکی مثل این ایجاد ناامنی به جای هر راج به تار و پود جنسیت، به جای دخترای بی حیا و اون کاره، به جای فحش غمه و قداره، رهاشو از فشار دشمنای بدکاره. الان یکی به این بگه سانو بیچ حرف بدی زده؟ نه، صرفاً یادآوری کرده. هنر پیشه ها را همین جای دنیا به عنوان کرم سر قلاب استفاده میکنن. ولی فقط یه جای دنیاست که از استاد دانشگاه به عنوان مالکش، از شاش شتر به عنوان دارو، از بازجو به عنوان خبرنگار و مهمتر از همه از روزخون به عنوان سیاستمدار استفاده میکنن. اون دنبال پول دیگه. برای چی میره مثلا یه چای آشغال یا یه دونه مثلا فرض کنید محصولی که فروش نمیره رو تبلیغ میکنه؟ آشغال بده مگه؟ شما که اینقدر آشغالا رو دوست دارید و روشون حساسین؟ یه سری آشغالا که گذاشتین به عنوان محصول مملکت. شبانه روزم که دارید یه مش آشغال از تلویزیون پخش میکنید. یه سطل آشغال هم تو خیابون آتیش بزنن مردم که انگار مامانتون آتیش زدن. تظاهرات با رایت فرق داره. وقتی که شما به ماشین آتش نشانی سنگ میزنی، به ماشین آمبولانس حمله میکنی، رایته. البته ماشین آتش نشانی و آمبولانسی که داره میره آتیش خاموش کنه و بیمار نجات بده، نه اونی که به عنوان نفربر و بازداشتگاه سیار ازش استفاده میکنن. تو کانادا مجازات رایت حبس ابدی. کانادا که خودش محل مجازات محسوب میشه واسه ما. مگه نمیدونی تو ایران هر چی راندخور دزد و کلاهبردار، هر چی آقازاده و مدیر اختلاسگره رو تو کانادا حبس ابد میکنن. سلبریتی که این کار رو میکنه یکی از کاربرداش این هست که ممکنه مردش از زندش بیشتر ارزش پیدا کنه برای اونور. توی تلویزیون جلو چش این همه آدم میان هنرمند کشور رو تهدید به مرگ میکنن، بعد انتظار دارن وقتی میگن دختر مردم خودش سکته کرده همه قبول کنن. البته ایشون حرفش خیلی غلط نیستا. یه سری اقشار خاص در جامعه ما هستن که مردشون از زندهشون بهتره، ولی هنرمندا نیستن. یک سری نظراتی رو فرمودید و میفرمایید که من میخوام بیشتر روی اون زوم بکنم و عنوان این برنامه امروز من هم هست آخوند خوب آخوند مرده است. عنوان برنامه که خیلی جذاب به نظر میرسه، ولی خب یه مشکل بزرگ داره، اونم اینه که مجریش در عمل به نظرات مردم توجه نکرده و متاسفانه داره نفس میکشه. البته یه مشکل اکثر برنامه‌های تلویزیون هم دارن. در کشورهای دیگه ما اساسا چیزی اسم گشت ارشاد داریم یا نه؟ ببینید این ماجرا چیزی رو عوض نمیکنه جواب این سوال. نه اتفاقا عوض میکنه. بگو جواب. بله که داریم. حالا شاید توی آمریکا و اروپا و کشورهای متمدن نباشه، ولی خب چرا راه دور بریم؟ همین بغل گوش خودمون. البته اینا هنوز نسخه آزمایشی و به قول معروف بتای طالبانن و به قیچی کردن مو اکتفا میکنن. هنوز اونقدر طالبان نشدن که کسی رو به خاطر موهاش دستگیر کنن بعد جنازه‌شو تحویل بدن. این مختص نسخه پرو طالبانه فقط.
اگر شما حجاب رو توی یک کشوری تقلیل داده باشین به این میشه کم حجابی یا بی حجابی یا بد حجابی. قیافه عین انسان‌های اولیه، تحصیلات در حد انسان‌های اولیه، تفکر خود انسان‌های اولیه. خب در این شرایط طبیعیه که حتی مثالاشون هم شبیه انسان‌های اولیه باشه دیگه. همه جای دنیا شما ایندیسنت اکسپوژر دارین، این ارتباطی به موضوع اسلام و حجاب و اینجور چیزا نداره. من نمیدونم کدوم خری به اینا گفته اگه گویی که میخورید رو با زبون انگلیسی قاطی کنید عطر و طعم و تاثیرش بهتر میشه. بابا ایندیسنت اکسپوژر یعنی آلت نمایی، نمو بیرون بودن ابله که بله اون ممنوعه. واسه اینکه یه خری مثل تو نره اونجا کنار خیابون یخمک بخوره بعد یهو به خودش بیاد ببینه به جای یخمک داره ایندیسنت اکسپوژر یکی دیگه رو میخوره. همه جای دنیا شما لباس نامناسب پوشیدن دارید یا مثلا استفاده از آسانسور به جای دستشویی دارین. این اتفاقا میفته تو دنیا. فقط آسانسور به جای دستشویی؟ در مورد استفاده از فرهنگ و هنر و اقتصادی یه مملکت به جای دستشویی چیزی نگفتن؟ چون مشکل کشور ما الان اینه بیشتر. خیلی جاهای دنیا رستورانا به کسی که کت شلوار نپوشیده باشه هیچ خدماتی ارائه نمیده. خب تو که اینقدر خارجی بلدی حتما میدونی که در خیلی سواحل دنیا هم کسی که مایو پوشیده باشه رو راه نمیدن، میگن باید حتما لخت مادرزاد باشی. نظرت چیه قانون اونا رو تو دریاچه قم اجرا کنیم؟ رئیس مجلس هم احتمالاً استقبال کنه. اولین مسئله چرایی و چگونگی جان باختن خانم امینی است. شما هنوز درگیر اون مسئله این؟ بحث دیگه بابا، شما الان باید دنبال چرایی و چگونگی تهیه سوراخ موش باشین. مسئله بعدی در این ماجرا ناکارآمدی دستگاه‌های فرهنگی و تربیتی است که وظیفه اصلی را در زمینه فرهنگ حجاب و عفاف داشته‌اند. راست میگه دیگه، این دستگاه‌های فرهنگی و تربیتی اگه کارشون رو درست انجام داده بودن الان خود ایشون مجبور نمیشد این همه تلاش کنه واسه تربیت نوش پستونک از ترکیه بیاره. سید حسن نصرالله دبیر کل جنبش حزب الله لبنان گفت آمریکا و غرب تلاش میکنند بار دیگر داعش رو در سوریه، عراق و افغانستان احیا کنند. البته گویا تلاش آمریکا و غرب نتیجه هم داده و داعش احیا شده، منتها نه تو عراق و سوریه، تو ایران. واقعا خدا رو 100,000 مرتبه شکر که امنیت داریم. اگه امنیت نداشتیم الان وسط خیابونای تهران داشتن مردم رو با لگد و باتوم لت و پار میکردن و با شوکر برقی میزدن به گردنشون که طعم شیرین حقوق بشر رو بچشن. ما در ذات جمهوری اسلامی توجه به حقوق انسانها و حقوق بشر رو همواره مورد تأکید قرار دادیم. از روز اول انقلاب اسلامی بله، ما از همون روزای اول انقلاب اسلامی هم فعالان حقوق بشر زیادی رو معرفی کردیم به جهان. در رأس همشون حاج آقا خلخالی که در ذات خودش به شدت به حقوق انسانی و حقوق بشر توجه داشت، ولی خب بلد نبود چجوری ابرازش کنه. مراکز آزاداندیشی، مراکز گفتگو، مراکز نقد و در واقع اعتراض حتی باشه، این اشکال نداره. مراکز آزاداندیشی و اعتراض که زیاد داریم، چقدر دیگه آخه؟ کهریزک هست، اوین هست، فشافویه هست، چیزایی که داریم زیاده. همین زندان و پاسگاه و بازداشتگاهه. واسه ایرانیای مقیم خارج هم جا هست. در آمستردام هلند زنی اوریان شده که در ایران ناماشناست، نیلوفر فولادی. به این بدن نگاه کنید، نگاه کنید، شما توی این بدن به وجود اومدید، شما از این پستان‌ها شیر نوشیدید. زن، زندگی، آزادی. رونالدو بعد گل لباسشو در آورد سانسور کردین. سینه گرگ روی لوگوی باشگاه روم رو سانسور کردین. بعد حالا بین اون همه آدم تو تظاهرات یکی لخ شده همونو با کیفیت فول اچ دی روزی 3 بار دارین از تلویزیون پخش میکنین؟ دیشب در همین بخش خبری گزارشی درباره درخواست آزادی برهنگی در ایران در برخی تجمعات در خارج از کشور پخش شد که به دلیل شطرنجی نشدن کامل تصاویر مورد اعتراض بسیاری از هموطنان قرار گرفت. ضمن عرض پوزش صمیمانه از هموطنان عزیز با توجه به ادامه واکنش‌های متفاوت. حالا درسته هیچ خری برنامه و اخبار شما رو نگاه نمی‌کنه،
ولی با این کاراتون به زودی همون 4 نفر فک و فامیل آشناهاتون هم که میشینن پای جفنگیاتتون باید تو حموم دنبالشون بگردینا، چون شما بی مغزای شل کمر بی جنبه تر از این حرفایین. زن، زندگی، آزادی، از نظر من معذرت از تمام انسان‌های صادق، زن، فحشا، هرزگی، این شعارشونه. نه، تو رو فقط باید رود سیفون زد که الان من خودم شخصا میرم انجام میدم. سلام. احوال شما؟ قربون شما، خیلی ممنون. این نکته خیلی خوبی اشاره کردی توی مونولوگ سینا. کدوم؟ نکته زیاد بود. نکته زیاد نه، بقیش اصلا برای مهم نبود. یه نکتهش ولی واقعا صحت داشت. اونم اتحاد بین کردها، بلوچ‌ها، اقلیت‌های قومی، ترک‌ها. واقعا اینو دیدیم. همه ایرانی‌ها از همه عقاید و تفکرات مختلف و برای اولین بار همه کنار همدیگن، یعنی همه با همدیگن، همه دست در دست همدیگن، یعنی باور نکردنی این اتحاد. این یکی از قشنگترین اتفاقاتیه که افتاده، حالا چه خارج از ایران چه داخل ایران. حالا یه عده از این میخوان سوء استفاده بکنن و چون دیگه الان راه دیگه نمیتونن بگن که کسی تو خیابون نیست، نمیتونن بگن که هیچ کس، میتونن بگن که مثلا یه سری از ویدیوها، یه سری از مطالب، یه سری از چیزایی که توی شبکه‌های اجتماعی دروغه. چه جوری این کارو میکنن؟ مثلا من دیدم هفته گذشته این ویدیوی دوباره الناز و واسیلی بود، بازیگر سریال تهران. آره. بازیگر سریال تهرانه، در نقش یک سپاهی بازی میکنه طرف. این ویدیو دوباره اومده بیرون، ملت دوباره یه سری از این اکانت‌های سایبری، من الان براتون توضیح میدم اکانت‌های سایبری چیکار میکنن. یه سری از این اکانت‌های سایبری میان یه ویدیو یا یه پست یا یه مطلبی رو میذارن که اصلا ربطی هم نداره به این اتفاقاتی که داره توی کف خیابون میفته. میگم فلانی نگاه کنین داره ملت شروع میکنن فوش دادن، ریتوییت، فوش، ریتوییت. یه دفعه مثلا میبینی یه حجم عظیمی از اطلاعات منتقل شد به اونجا. یعنی گفته بودم واسیلی سپاهیه، چون نقش یک سپاهی رو بازی بعد مثلا بعد از 4 روز یه دفعه مثلا شبکه‌های داخلی و رسانه‌ها شروع میکنن به پست کردن متن. نگاه کنین بابا، اسکلای سریال رو دیدن مثلا جو گرفتهشون، دروغ میگن، ما اینجوری نیستیم، ما اصلا نمیرقصیم. سوء استفاده میکنم. من مثلا هفته پیش رفته بودم تو اینستاگرام بلوچستان رو سرچ بکنم، زدم بلوچستان، هشتگ بلوچستان اومد، دیدم 6-7 میلیون راجبش پستی. گفتم بابا دمشون گرم. زدم روش، دیدم همه نمیدونم میوه فروشی، لباس و کفش و فوتبال و مسائل مختلف. متوجه شدم اینا همه اکانت های سایبری هستن. میرن عکس و مطالب مختلف و با هشتگ مثلا مهسا امینی منتشر میکنن. تو در نظر بگی مثلا 100,000 تا اکانت 10 تا پست رو با این هشتگ در لحظه منتشر میکنه. دیگه یکی میره مثلا هشتگ بلوچستان رو ببینه، دیگه چیزی نمیبینه جز اینه که این خبر گم میشه. این کار اکانت های سایبری، گول نخورید. اصلا الان در حال حاضر همه فکر و ذکرشون مردم کف خیابونن و اینکه دنبال این هستن که حق انتخاب داشته باشن، دنبال حق انتخابن، دنبال اینه که آزادی داشته باشن، حق انتخاب داشته باشن. ما دنبال این نیستیم که به دیگران بگیم ما چی میخوایم، شما هم باید همون رو انتخاب بکنید. هر کسی ما دنبال الان اینیم. پس با رفتارهای مشابه همینا حواسا رو پرت نکنیم. اینا همش حاشیه است، گول نخورید. اینا عین همین برو بچهای چیز میزن. چیز میزان اینا برن جاشون کی میخواد بیاد؟ ناظران معتقدند که گزینه خوب زیاد است. با این وجود آنها یادآور شدند حتی این گزینه ها که در ادامه معرفی میشوند عملکرد بهتری در مدیریت کشور دارند. گزینه اول سیب زمینی.
سیب زمینی خاصیت فراوان دارد. کنار همبرگر، کنار خورشت قیمه، تازه با تخم مرغ آبپز هم یک غذای ورزشکاری خوشمزه رو تشکیل میده. سیب زمینی کله مردم رو به جدول نمیکوبه، سیب زمینی زنا رو سوار ون نمیکنه. ضمن تا حالا سابقه نداشتی که یه سیب زمینی باعث بشه 80 میلیون آدم مجبور باشن توی تحریم زندگی کنن. گزینه دوم شلغم. شلغم خواص پزشکی زیادی داره. شلغم جایگزین مناسبی برای روغن بنفشه و شاشه شتره. شلغم برای سرماخوردگی و گلو درد خوبه. تازه جلوی ورود واکسن رو هم نمیگیره. گزینه سوم دستبیل. دستبیل همونطور که از اسمش پیداست فقط دستبیله. همینجوری یه گوشه میشینه و هیچ حرفی هم نمیزنه. با این وجود اگه یه روز یه دستبیل بره سازمان ملل سخنرانی کنه کمتر آبروی ما رو میبره. گزینه چهارم ببعی کلاه قرمزی. درسته که ببعی گوسفنده، درسته پشمالوه، درسته که حیوانه، ولی خب حداقل 4 کلمه انگلیسی بلده حرف بزنه. گزینه پنجم شورت ماماندوز. شورت ماماندوز یک گزینه خیلی نرم و راحت برای پوشاندن قسمت‌های خصوصی آدم. اگه قرار باشه مسئولای کشور 24 ساعت سرشون رو فرو کنن توی شلوار مردم و در مورد فرزندآوری و تولید مثل قانون گذاری کنن، خب چه کاریه؟ یه شورت رو میکنیم مسئول کشور. گزینه ششم کفتر دمچتری. کفترها موجودات سرگرم کننده هستند و اونا میشه بازی کرد و سرگرم شد. یک کفتر هیچ وقت رو کانالای ماهواره پارازیت نمیندازه و هیچ وقت اینترنت رو قطع نمیکنه. تازه گذشتگان به ما نشون دادن که اگه به کفترها آموزش بدیم اونا میتونن نامه هامون رو جابجا بکنن. کفتر کاکل به سر و اما گزینه آخر دستمال کاربردهای زیادی داره که بعضیا فقط برای مالیدن و دستمال کشی ازش استفاده میکنن، اما از دستمال میشه خیلی کارهای مفید دیگه‌ای هم کشید. خب شروین هم آزاد شد با وسیله. خیلی هم خبر خوب. هر حال بعد از هفته ها اصلا اینکه آزاد نبود عجیب بود، ولی خب حالا امیدوارم که براش مشکل و مسئله پیش نیاد. هفته دیگه اعترافات اجباری نشنویم، چیزی نبینیم و همینجوری بتونه به عنوان یک هنرمند ایرانی در کنار مردمش به آفرینش کارهای زیبا مشغول باشه. حالا در طول این ایامی که گرفتار بود خیلی این آهنگ رو اجرا کردن، کلی خارجی این کار رو انجام داده. یه چند تاشو با هم ببینیم. حتما یکی دو تا از بهتریناش رو با هم میبینیم. For dancing in the streets, for the fear of kissing your loved ones, for my sister, for your sister, for our sisters, for changing their rusty minds, for shame and poverty, for yearning for a normal life, for the children scavenging in their crushed dreams, for this false economy, for this polluted air we breathe, for Valley is our street and its withered trees, for the endangered cheetahs, for the innocent forbidden dogs. Because of dancing in the street, because we're scared to kiss our lovers when we meet, because of one sister and for all of them, because of changing minds that have gone rotten, because of all the shame of having no money, because of yearning to live life normally, because of a poor child and his lost dreams, because of the fight for equality, because of this polluted air, because of Alias and the trees dying there, because of the Perus and its extinction, because of innocent dogs forbidden, because of... این یعنی همبستگی به موزیک میتونه این همبستگی، این ارتباط رو، این ایجاد کنه، احساس رو ایجاد بکنه که یه نفر دیگه یه جای دیگه دنیا اصلا ربطی هم بهش نداره، یه دفعه احساس بکنه که باید این کارو بکنم. کار سختی هم است تو بیای مثلا ترجمه بکنی، اون کلامو بگنجونی، بذاری انرژی بذاری که این کارو بکنی، نشون میده چقدر ارزش داشته دیگه. این نشون میده که همه کنار مردمن، کنار مردم ما، حتی اونایی که هموطن ما نیستن. همراه ما باشید.
شادی جان. جان. نه تو نه. ها. نه آخه مهمون امشبمون هم یکی از قدیمی ترین و سینه سوخته ترین فعالان حقوق بشر توی کشورمونه. بسیار عالی. شادی امین. خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم. معرفی که کردین منو واقعا قربونت برم من. به وجد آورد. مرسی. حقیقتو گفتم. خیلی ممنون. خب میخوای از ته شروع کنیم. تو به عنوان یک فعال بسیار، یعنی تجربیاتی که داشتی از ابتدای فعالیتت بخوام حساب بکنم تا الان، یه دور بریم از ایران تا از ایران امروز. اونو میریم، ولی من تصمیم گرفتم از ته شروع کنم. تو چجوری یه دفعه، چون میدونم خودت آدم بانمک و شوخ طبعی هستی، ولی وارد کار استنداپ کمدی و طنز و اینا شدن خیلی شجاعت میخواد که البته توقعی هم کمتر از این نمیرفت ازت، ولی چجوری؟ مرسی که با این شروع کردی. من راستش رو بخوای همیشه توی مهمونی‌ها و اینا خب میگفتم میخندوندم، ملت میگفتن دیگه بس اینا، ولی فکر می‌کردم که خب مثل همه توی محیط صمیمی میگی میخندی. ولی یه شب یه دوستی گفت اینا رو باید بیای رو سن بگی. داشتم من بقیه فعالین رو راجبشون شوخی میکردم، آدمای معروف ایرانی، و گفت اینا رو باید بیای رو سن بگی. گفتم من رو سن؟ من کار هنری اصلا ولش کن، حوزه ها رو بذاریم هر کی کار خودش رو بکنه. ولی دعوتم کردن و مجبور شدم برنامه رو مجبور شدم. یعنی اداشون رو در میاری یا راجبشون؟ اداشون رو در میارم و ضبط میکنم حرکات بدنشونو و ولی موضوعاتی که راجبش بحث میکردم اولیش اسمش بود سکسی سیاسی و برای همین یه مقدار چیز بود، خیلی ها تعجب کرده بودن اینا، ولی چون که نگفته بودم که من کیم، خیلی هایی که نمیشناختن با اون پوستر من جذب شدن اومدن و خب سالن پر شد. یه دم وایسادن با من عکس بگیرن. این همسر سابق من میگفت واقعا اینا وایسادن با تو عکس بگیرن؟ یعنی تعجب کردن و از اونجا دیگه استندآپ کمدی یه دوره ادامه دادم. بعد دیگه واقعا فرصت نکردم از چون واقعا انرژی میبره اینکه تو بتونی این همه مطلب رو آماده بکنی، به روز باشه، کهنه نشه، تکرار نکنی. مسئول کنیشن سوش پرفرن اومد گفت پاپ نباید اینجور همه چی عمومی کنه. خرگوشه‌ای که ما در آلمان پرورش میدیم تحت کنترل تولید مثل میکنن. اونایی که خارج از کنترل همینجور میزان ولن. برای ما که کارمون تحقیق تو حوزه حقوق بشره، با کشتن و شکنجه و آزار جنسی و غیره روبرو هستی تو فضای ایران، خب خیلی برای من سخت بود که سویچ کنم از این و بیام برم رو سن، در عین اینکه جاهای دیگه دارم بحثای جدی میکنم بیام برم اون کارم بکنم. البته این خودش این در واقع میشه گفت توانایی تو رو نشون میده، ولی خب میدونم که وقت زیادی میگیره و انرژی زیادی و فعالیت‌های تو در زمینه‌های دیگه خب مهمتره و تاثیرگذارتر. از اونا بگم. من خیلی خیلی نوجوان بودم که شروع کردم و در واقع خلاف جریان آنچه که در خانواده بود. تو انقلاب دیگه، من قبل از انقلاب خیلی بچه بودم، حالا الان همه چی میفته گردن من. الان چجوری حرف میزنی؟ نه، من خیلی خیلی نوجوان بودم، همونطوری که الان تصاویر توی مدارس رو میبینی. تو از همینا بودی؟ من از اینا بودم. دقیقاً چون موهام کوتاه بود، یه تیپ دیگه بودم، بچه‌ها خیلی دوستم داشتن و اینا، هر کاری میکردم اونا انجام میدادن. من یادم مدیر مدرسه‌ام به این قضیه ایراد گرفت. یه بار گفتی هر چی تو مدرسه راه میره 50 نفر پشتش میرن اینا، خوشحال نبودن. ولی الان که بعضی صحنه‌های سوزوندن روسری و غیره رو بچه‌های جوون رو میبینم، دخترای جوون، یاد اون دوره خودم میفتم. برایم خیلی احساس نزدیکی میکنم، خیلی باش گریه میکنم، خیلی تشویقشون میکنم، همش میگم عاشقتونم اینا. درست حس می‌کنم، اصلا دلم میخواد برگردم به اون روزا، این کارا تکرار بشه. از اون موقع شروع کردم. خب یکی دو تا از اون خاطرات باحالشو تعریف کن واسمون، چون به هر حال مطمئنم که به این سادگی دستگیریمه. نه یه باحالش اینه که با همین تیپ کلا گوشتم، چون من روسری سر نمی‌کردم، چون یکم تیپم پسرونه بود، راحت بودم به عنوان پسر بگردم. خب الان خیلی دیگه سنم یه جوریه که دیگه نمیشه اونجوری گشت، ولی اون موقع که جوان‌تر بودم
و یادم یه بار جلوی دانشگاه منو گرفتن و میخواستن منو بگردن، این پاسدارایی که اونجا چادر داشتن، چادر وحدت. بعد من هی بهشون توضیح دادم که من دخترم، یه خانم بیارین، یه خواهراتونو بیارین منو بگردن و اینا گفتن چی تو چرا چرت میگی اینا؟ اگه دختری روسریت کو؟ سال 62 بود، روسری اجباری بود. من یه کلاه داشتم. گفتم که خب من آدم قدی هستم، روسری سرگم به خدا، ولی من میترسیدم اینا دست بزنن به قول خودشون. نه اینکه تو داشتی با اینا بحث می‌کردی جالب بوده، تو برای اثبات بگم بدتر از گناه هم. آره. من میترسیدم دست بزنن عصبی شن، تحریک بشن، هر چی که خودشون. آره ممکن بود برق بگیره بمیرن اصلا. و خلاصه اصرار من باعث شد اینا بالاخره یه خواهر چادری رو با دستکش گیر آوردن، اون منو بگرده. با پاشم؟ بله. پا شدم اینجوری وایسادم که این منو بگرده و این شروع کرد از این پایین. باید تصور کنید صحنه رو، اینجوری اومد بالا و منتظر بود به لای پای من که مرسه دستش به چیزی بخوره، نخورد. خب و فهمید دخترم، سرشو گرفت بالا، یهو گفت من میگم خواستین بیپ بذارین روش، یهو گفت و من یهو فقط تنها چیزی که گفتم دیدین گفتم دخترم و هیچی دیگه نگفتم. و این وقت نکته که واسه من جالبه اینه که یه خانم رو آوردن که بگرده، بعد خانومه مثلا فکر می‌کرده داره یک پسر رو دقیقاً برای اینکه خب اینا مغزشون ایراد داره، اینا اصلا اینا چادر وحدت کمک نمی‌کنه به اینا که این با چادر وحدت و چون دختر بود اون کلمه رو دقیقاً اونجا قابل فحش خوردن به خاطر اینکه کلاه زرش بود. کلاه سرم مال سال 62 بله. اون زمان من خاطرم هست که مثلا با پونز و خیلی تیک توی دستمال این اتفاق برای مادر خودم افتاده. من خودم بارها و بارها مادر خودم رو توی خیابون شاهد دستگیریش بودم به خاطر روسریش، حجابش و این صحنه‌های وحشتناک رو دیدم. ولی دارم میگم این مال تازه اون دورانی بوده که این کارو می‌کردن. و من اون بعد از اون خب خیلی مواظب بیشتر بودم. ولی یکی از صحنه‌هایی است که فکر می‌کنم که اینا، یعنی واسه من خیلی الان خنده داره، اون موقع خب منو گرفتن بازجویی کردن، کمیته رو آوردن، خیلی براشون تعهد گرفتن، خونم رو چقدر طول کشید تا رهاشی از دستشون؟ من حدود 9 ساعت دستشون بودم تا قانعشون کنم که چون آدم قدیم سر نکردم و گفتم که چون خمینی اومده توی تلویزیون و گفته باید سر کنم و من به هیچ بایدی گوش نمیدم تا قانع شم. اینا یه لیست کتابای شریعتی مطهری رو به من دادن، گفتن اینا رو برو بگی فردا دوباره بیا اینجا برادر فلانی میادش، میادش که باهات صحبت کنه. منم فرداش لباس گرم پوشیدم چون گفتم اینا منو میبرن توی آذر ماه بود میبرنم، بعد خب میرم زندان گرم بپوشم. بابا دمه چه شجاع، با تشویقش کنین به خاطر این شجاعتی که داشته در اون زمان. مرسی. ولی فکر کردم اگه الان با روسری برم، خب اینا میگن تو که گفته بودی باید و گوش نمیدی و هنوز که کتابا رو نخوندی که. و یه چقدر همین جلد کتاب تاثیر گذاشت بود. یه کلاه بافتنی گوش همه کتابا رو خریدم و رفتم اونجا و اینا گفتن که ما شرط بسته بودیم سر 70 ضربه شلاق که تو نمیای. یارو خیلی تشکر کرد، مرسی که اومدی. گفتم من چیزی نداشتم که پنهان کنم و نیام و غیره. و اونجا یه مقدار صحبت کردن و گفتن این کتابا رو بخون و یه تعهد جدید گرفتن که اگه دروغ میگم و وابسته به سازمان سیاسی باشم با اعدام خودم مخالفتی نکنم. عین جمله این بود، انگار که حالا مخالفت کنیم چیکار می‌کنیم. امضا کردی که اگر با اسم واقعی اگر من حرفم دروغ در اومد با اعدام خودم موافقت میکنم. همراه ما باشید در ادامه برنامه. همچنان در خدمت شادی امین عزیز هستیم که شادی جان آره ازش تعهد گرفتن همونطور که می‌بینی متقاعد هم شد و ارشاد هم شد. خیلی تغییر کرد. از تغییراتت بگو. تغییرات انقدر بود که یادم سالگرد جنگ شده بود، سال بعدش اول مهر بود، بعد یه اعلامیه درست کردیم. برای همین خیلی برای من مهمه واقعا این حرفا رو تو جایی می‌ذاریم که این همه آدم میشنون. ما برای اینکه 2 نفر یه اعلامیه‌مون رو بخونن همه چیمون رو ریسک می‌کردیم.
اعلامیه‌ای درست کردیم کوچولو کوچولو، نمی‌شدیم این جنگ مثلا جز بی خانمانی برای مردم و اینا چیزی به بار نمیاره. اینو داشتیم پخش می‌کردیم از زیر در تو خونه‌های مردم که منو گرفتن و با دوستام من موفق شدم فرار کنم. اون موقع همچنان کلاه بر سر داشتید؟ همچنان کلاه بر سر داشتم. همچنان متاسفانه و به این دلیل که خب توجهشون جلب درست نخونده بودی کتابا رو. کتابا رو خوندم زیاد جالب نبوده و آره و به چند ماهی تو ایران مجبور شدم از این شهر به اون شهر و از همه اونایی که واقعا جا دادن به من و الان میبینم توی این اعتراضات مردمی که در خونه‌هاشون رو باز میکنن بسیار مهمه واقعا. و متاسفانه ما با این شرایط روبرو نبودیم، درها همه باز نبود برامون، ولی خیلی از دوستا و آشناها و فامیل و غیره کمک کردن که من زنده بمونم و مجبور شدم. بعد دیگه جایی نبود، هیچ جایی نبود که تکراری هم بتونی بری. برای همین دیگه غیرقانونی بدون پاسپورت اومدم پاکستان، اونجا پاس قلابی گرفتم. دیگه نمیشد اونجا بمونم. بعد از هفته مجبور شدم برم ترکیه رام نمیدادن، پاس خیلی وضعش خراب بود، لاهور چاپ شده بود، هیچ افتضاحی بود و دستنویس بوده اون پاسپورت‌های هند و پاکستان قبلا دستنویس بود، با دست می‌نوشتن. خیلی بد بود قبلا منظورم مثلا 18 19 سال پیشه پاسپورت‌های ایرانی اینقدر بد بود. بعد به هر توی ترکیه یه مدت طولانی موندم، اومدم رفتم آلمان شرقی پس فرستادنم دوباره ترکیه. به کجا؟ به ترکیه خوشبختانه. از ترکیه گفتن میفرستیمت ایران و خب قلبم داشت میزد، گفت فردا ساعت 10 صبح پرواز ایرانه و من فقط گفتم پولش رو خودتون بدین، من هیچ مشکلی ندارم فلان اینا و تونستم برم دوباره تلاش کردم. این دفعه روی همه اون مهرها رو خودم تمبر رو اینا چسبوندم و اومدم دوباره آلمان شرقی و این بار دیگه بلد بودم چیزی با همون پاسپورته؟ با همون بله چیز دیگه که نبود. وقتی برگردوندن ایران اتفاقی ایران نفرستادنم، نه رام دادن ترکیه ایران میفرستادن که بعضی تموم کردن گفتی فردا برات میگردن. نه و فکر کردم فرستادن ایران، از ایران داشتن میفرستادن. نه از همون ترکیه برگشتم دوباره آلمان و اونجا دیگه تقاضای پناهندگی کردم و موندم اونجا. ولی خب من نمیدونستم که پناهندگی چیه، ولفر چیه، در واقع خدمات اجتماعی. فکر کنم اینا خدمات اجتماعی به من میدن چون من فعال سیاسی هستم و آدم مهمی ام، جونم و عیشم این همه راه اومدم اینا. مثلا تو قطار با یکی آشنا میشم میگفت چیکار میکنی؟ میگفتم من خدمات اجتماعی دریافت میکنم و واقعا و یه بار برگشتم خونه دیدم دم در خونم آدرسم هم گرفت، یه پلاستیک از این آشغالی‌های آبی گنده هست، روش نوشته برای تو که مثلا انقدر آدم جالبی هستی بلا بلا و همسن دختر منی. منم 18 سال خورده ایم بود وقتی این اتفاق افتاد، تازه 6 ماه بود آلمان بودم و واز کردم کلی لباس کنه تو شینه، یارو بیچاره دلش سوخته بود، گفت این حتی نمیدونه که خدمات اجتماعی و خب من کلاس زبان میرفتم و اینا نمی‌سا کلی سفارت گرفتم تو خارج از کشور، سفارت انگلیس رو اشغال کردیم 2 هفته. سفارت 2 هفته. تو الان باید یکی از سران اون سیستم باشی با سفارتایی که گرفتی. دقیقاً. بعد سفارت ایران در لاهه رو اشغال کردیم تو اعتراض به شکنجه و کشتار زندانیان سیاسی، بابتش 40 روز زندان بودم و 26 روز یا 25 روز اعتصاب غذا داشتیم تو زندان که طولانی‌ترین اعتصاب غذای خارج از کشور. همینجوری هی مشغول بودم تا شد کنفرانس برلین. بحث مورد علاقه همینجا بگم من دوربین کدومه؟ همش با هر کدوم خواستی. من اونی نیستم که لخ شدم. من لخ نشدم. اگر تصویری از لخ شدن من کسی نشون بده 500,000 پوند. خوبه دیگه. پوند میدن. بچه‌ها فتوشاپ. هر از چندگاهی این بحث مطرح میشه که شادی امین لخ شد در کنفرانس که من فکر می‌کنم لخ شدنم کار خوبی بود. پروانه حمیدی کرد. من پا شدم یه دقیقه سکوت دادم. این چیزی که امروز به اسم کمپین شرمساری عده مطرح میکنن ما اون موقع در کنفرانس برلین به بهترین شکلش انجام دادیم و متاسفانه گوش شنوایی نبود. پا شدیم و گفتیم اگر این کنفرانس قراره برای صلح و دموکراسی باشه میبایست برای تمام کشته شده‌هایی که به خاطر تبعیض و خشونت‌های جمهوری اسلامی کشته شدن 1 دقیقه سکوت بده و جای اونها در این پنل خالیه، جای اپوزیسیون تبعیضی خالیه. و خب پلیس حمله کرد و
نتیجه اون چیزی بود که دیدین، پخش اون تصاویر. فقط اینو بگم که وقتی این تصاویر پخش شد تو ایران، خواهر من میگفت، بچه خواهرم افتاده بود روش، میگفته خاله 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 وقتی سخنرانی من پخش میکردن و این میگفته بشین بشین و فکر میکرد مثل اون موقع که علی حسینی اومد گفت انقلاب شد، ما گرفتیم صدا و سیما رو. برای اینکه اینا شما اصلا گوش نمی‌کردن، اینا فقط می‌دیدن من دارم. من یادمه که اون شبی که به هر حال پخش شد اینا یه لحظه تا منو می‌بینن، تصویرشون این بوده که ما اومدیم و صدا و سیما رو گرفتیم و این داره پخش میشه و داره پخش میشه و خیلی منقلب شده بوده. پدرم آدمی بود که خیلی شجاع نبود و اون وقتی دیده بود، یادم دعوت داشته فرمانداری اون شب، اگه اشتباه نکنم سه‌شنبه شب پخش کرده بودن یا چهارشنبه شب. بابای من پنجشنبه دعوت داشته فرمانداری برای افتتاحیه یه چیزی. صبحش زنگ میزنن بهش میگن دعوت شما منتفی شد، اون تصاویری که از دخترتون نشون دادن. و بابای من میخند میگه ما رو از یه نهار انداختی. و به هر شکل میخوام بگم که خیلی انعکاس وسیعی داشت. من فکر نمی‌کردم واقعا انقدر ابعاد وسیعی داشته باشه. میدونی که لخت شدن الان در حال حاضر هم بحث اصلی تمام شبکه‌های تلویزیون، یعنی الان حتی توی خبر، توی مونولوگ هم امروز ما اعلام کرد، گفت درخواست آزادی برهنگی، یعنی این اعتراضات رو به عنوان اعتراض برای درخواست یا آزادی برهنگی در نظر گرفتن. دیشب در همین بخش خبری گزارشی درباره درخواست آزادی برهنگی در ایران در برخی تجمعات در خارج از کشور پخش شد. چون اون موقع در واقع این اکسیون هم اون موقع پروانه انجام داد برای اینکه مقابل حجاب اجباری اعلام اعتراضش رو بکنه و من فکر می‌کنم که یه پیوندی می‌بینیم این اعتراضاتی که اون موقع نگرفت، شکست خورد، سرکوب شد، خب داره الان واقعا خیلی شکوفا و زنده توسط جوانایی که هیچ رهبری هم ندارن، واسه خودشون میان با شجاعت و واقعا تحسین برانگیزه. خودشونن. همه چی خودشونن و تمام زیبایی این داستان دقیقا اینه که خودشونه و واقعا باید سر تعظیم فرود آورد و درس گرفت از این بچه‌هایی که به ما یاد دادن چجوری حقمون رو بگیریم. ما که بلد نبودیم اونجوری که باید، نه؟ زورش هم نداشتیم. من خودم به عنوان کسی که زورش رو نداشتم و دیگه زورم نرسید تصمیم گرفتم خودم برم. واقعا براشون آرزوی موفقیت میکنم، احترام دارم و سر تعظیم فرود میارم. یه چیزی بگم، یه خاطری که همین خاطره هم نیست، همین چند روز پیش اتفاق افتاد توی تظاهرات روز شنبه که همه کشورهای دنیا برپا شد. تو اونجا دیدم صف اول مخالفا وایسادی و هیچ کس هم لباسش در نیاورد. شما که هیچ کس لباسش در نیاورد. همین که میگین اتحاد بود از همه اقوام. حالا اصلا بودن. یه نفرم لباسش در چه اهمیتی داره؟ شما اصلا ول کن اونایی که بیرونن. شما اصلا اونایی که بیرون هر کاری میکنن رو ول کن. مردم کشور خودت رو که دارن گلوله میخورن و دارن دیگه، اینا رو که دیگه نمیتونی بگی اینا ایرانی نیستن یا کف خیابون نیستن یا بچه‌ها نیستن. اون که چیزی که ما داریم میبینیم اینا ان که لباس کسایی که دستگیر میکنن در میارن برای اینکه تحقیرشون کنن. ببین بحث لباس در آوردن اصلا یک موضوع مثل که برای اینا خیلی مسئله است. دقیقاً. و این در واقع آزادی بر بدن و اصلا به رسمیت نمیشتن. طبیعیه که هر جایی یه درس کد داره، به قول معروف یه رسم و رسومی هست. در خیابون چجوری بگردی، تو مهمونی چجوری بگردی، تو مرسه، تو حموم، تو سونا، توی تو حموم که تو با کچلوار نمیتونی که دقیقاً. و این به نظرم مسئله خیلی مهمیه. حالا کسی مثل من که همش درگیر بوده با اینکه بالاخره چه لباسی بپوشه، چون همه انتظار داشتن مثلا من لباس دخترانه دامن اینا بپوشم، خب دوست نداشتم. حجابم به همون میزان دوست نداشتم. ولی خوشبختانه ما بچگیمون رو تو دوره‌ای کردیم که واقعیت لااقل به این میزان روی مسائل شخصی آدم‌ها فشار نبوده. هنوز میزان حماقت نرفته بود تا انقدر بالا. دقیقاً. ولی خب این بچه‌ها واقعا از یه سری چیزای خیلی ابتدایی محروم بودن و این به نظرم خیلی نکته مهمیه. آره توی اون تظاهرات اتفاقا داشتم خیلی من فکر کردم، یه چند نفر از بچه‌ها عکسای من گرفتن، تمام لحظاتی که دارم فکر می‌کنم ولی به حضور این میزان حمایتگر. دوم این که فکر کردم که چه خوب که این حمایت رو دارن
برای اینکه تو دوره‌ای که ما دستگیر شدیم دوستای ما کشته شدن و غیره، خب این حمایت جهانی به این شکل اصلا نبود، راههای ارتباطی نبود، شما اصلا دارید می‌بینید که روی کاغذ یه چیزی رو فتوکپی کرده بودی، برده بودی داشتی پخش می‌کردی. دوران اون موقع مثلا اوجش دیگه نوار کاست بوده دیگه. تمامش نوار کاست بوده. ماشین من هنوز داره. هنوز نوار کاست داره؟ یه اون مال نوار کاسته. الان همه چی روی موبایله. در یک ثانیه میلیون ها نفر می‌بینن. لایو استریمینگ، موزیک، نه همه چی اون توه. خب خیلی فرق می‌کنه. بهتون نشون بدم شعار زن زندگی آزادی یعنی چی؟ آره چرا که نه؟ پا میشه سینا جان. عملیه؟ آره شما جاتون عوض کنید. من اینجا بشینم. آره. ما توی تراپی اینو خوندیم که از پرسپکتیوهای مختلف نگاه کنی. چه حسی داری اونجا نشستی؟ بهت میاد. خوشگله به نظر من خیلی. الان چطوره؟ خوبه؟ تو هم خیلی قیافت فرق کرده. دقیقاً این که یه تصویر دیگه می‌بینیم. احساس می‌کنم یکی هم اسم خودم نشسته بغل دستم. نمیدونم چرا. تو شدی شادی نشدم سینا. برگردین. تو چرا نمیری بشینی اونجا؟ تو برو اونجا. تو برو اونجا. نمیدونم میگن تکیه بر جای بزرگان جای بزرگان نیست، جای منه. جای منم کف زمینم در کنار. یه به افتخار سینا و شادی. خیلی جای باحالیه سینا جان. حال میده؟ خیلی اینجا دستش. واقعا مرسی منو دعوت کردین. خیلی خوشحالم اومدم. خیلی استرس داشتم که بالاخره راجع به چی حرف میزنین که آدم هم روحیه خنک نداشته باشه، هم بتونه مسائل جدی رو بگه. شما پرفکتین واقعا، یعنی منو کامل به شوق آوردین که باهاتون خاطراتی رو تعریف کنم که بخشیش رو هیچ جا تعریف نکردن. مثلا اینکه بابام بعد از دیدن اون برنامه از اون ناهارش افتاد و سیم تلویزیونم پاره کرده بود، گفته بود که اگه کسی اومد بگین تلویزیون ما خرابه، اصلا ما ندیدیم. و به شکل اینا همه به خاطر در واقع لبخند و چهره گوش دهنده شماست. مرسی ازت. مرسی از که دعوت ما رو شادی امین. مرسی سینا جان، جاتون رو بگیرین. دمتون گرم. دمتون گرم. حالا این آهنگ شروین، آهنگ برای انقدر زیباست و انقدر تاثیرگذاره، فکر می‌کنم بچه‌هام یه تنظیم جدید انجام دادین مثل اینکه و کار فوق‌العاده‌ای هم هست. کار مختلفی دیدیم. ارمین خاچیکیان هم فوق‌العاده زیبا. خیلی زیبا. روی این کار گیتار زده بود، ولی بچه‌ها زحمت کشتن و تنظیم دیگه‌ای هم انجام دادن در کنارش. اینم در نظر بگیرید. همه این آهنگ مردمه. همه میتونن هر جوری دلشون میخواد بخوننش و حال کنن باهاش. انقدر این نگید نمیدونم این کارو نکنید اون کارو نکنید نخونن. هر کس هر جوری دلش میخواد با آهنگ مردم بذارید حال بکنه. همراه ما باشید. برای آزادی برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم خواهرت خواهرامو، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی برای بیپولی، برای حسرت یه زندگی معمولی، برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش، برای اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای
خواب و بیخوابی برای من، میهن آبادی برای دختری که آرزو داشت پسر بود برای زن، زندگی آزادی برای آزادی فوق‌العاده زیبا. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیو در خدمت شماست. کانال یوتیوب من با ویدیوهای متفرقه پشت صحنه و ویدیوهای دیگه‌ای که جای دیگه نمیتونید ببینید آدرسش اینه. در رابطه با اتفاقاتی هم که میفته و حرفایی که توی دلتون هست میتونید زیر پستای برنامه که توی پیج شادی و پیج من هست نظراتتون رو بنویسید. تا هفته بعد.